بابا خواهش میکنم منو درکم کن. من نمیتونم از سنم دل بکنم. گناه که نکردم. اینو میبینین؟ فرم طلاق پسر. بذار برات بخونم که توش چی نوشته. من اخلاق احمد در سلامت کامل عقل سمیرا رو طلاق میدم. بابا چرا داری این کارو میکنی؟ اگه تو صنمو طلاق ندی مجبور میشم همین حالا جلوی چشمای خودت این کاغذ رو امضا کنم پسر جان. میدونی که این کار رو میکنم. بابا واقعا میخوای مجبورم کنی توی همچین شرایطی تصمیم بگیرم؟ آره، دقیقاً همین الان باید تصمیم تو بگیری پسر جان. باشه، امضاش کنیم. بعدشم من از این خونه میرم. باشه، ولی بدون تو این خونه از این به بعد جایی برای پسر نمک نشناسی مثل تو وجود نداره. باشه، میخواین صنمو طلاق بدم؟ باشه، اگه من صنمو طلاق بدم پشت بندش زهرا رو هم طلاق میدم. اگه بخوای زهرا رو اینجوری طلاق بدی، به خدا زنده خودم آتیش میزنم. خدا شاهد، قسم میخورم. آخه این چه حرفیه که خودم آتیش میزنم بابا؟ قسم خوردم. سعید، من دارم تلاش میکنم تو رو از یه گناه بزرگ نجات بدم. چرا نمیفهمی پسر؟ من با اون ازدواج کردم. ازدواجم که گناه نیست بابا. میشه اینقدر سر این موضوع با من بحث نکنی؟ این برگه رو امضا میکنی یا نه؟ مامان نابود میشه. مردم پشتش حرف در میارن. اگه بابا کاریو که میگه انجام بده مامان تحملشو نداره. من باید چیکار کنم؟ نمیذارم این اتفاق بیفته. من نمیتونم. عشقمو به خاطر مادرم فدا میکنم. من این کارو انجام میدم. یه لحظه صبر کنیم. بدینش به من.